اسکندر، رحیم و جانان هم گروه شدن و تو داری اینجا کتاب میخونی؟ خب چی کار کنم؟ یعنی چی کار کنم؟ تو یه کاری کن، با من دعوا کن. چرا باهات دعوا کنم؟ این یه دعوای سوریه، همه اینطوری جمع میشن و تو با داد و بیدادای خودت حسابی شلوغش کن. من میگم که نمیخوام باهات کار کنم، تو هم بگو با جانان هم گروه میشی نه با من. اینجوری بشه میری تو گروه جانان. نه، جانان الانش هم از دست من خیلی ناراحته. دیگه نمیخوام جانان رو اذیت کنم. اسکندر متوجه نیستی؟ جانان و رحیم یه هفته فرصت دارن با هم کار کنن، اینجوری از هم خوششون میاد. چاره‌ای ندارم فریده، کاری از دستم بر نمیاد و میدونم که جانان به این زودی‌ها به کسی وابسته نمیشه. رحیمم که میشناسم، اون دوباره به جانان فشار میاره و جانانم از این کارش بدش میاد. آخرام پروژه‌شون رو ول میکنه. الو با جانان راجع به چی حرف زدی؟ هیچی، یه سری حرفای عادی. واقعا دیوونه شدی؟ رابطه تو با جانان در حد یه مکالمه نیست. من که نمیدونم رابطمون چیه. حالا که وقتش شده تو ناامید شدی؟ نورین برای من هیچ وقتش نشده. فکر کنم هیچ وقتم نشه. این چه حرفیه رحیم؟ متقاعدش کن، سعی کن دلشو به دست بیاری. اون وقت با دل خودم چی کار کنم؟ با بدبختی ساکتش کردم. هر چقدرم که تلاش کنی دلت آروم نمیگیره، چون تو عاشق جانانی. با این همه بدبختی باش دوست شدم. عشقش تو سرنوشت من نیست. تنها رابطه تو با جانان عشق نه دوستی. نورین من نمیتونم دوباره با عاشق شدن این دوستی از دست بدم. این دروغ مدت زیادی تو دلت نمیمونه رحیم و دوباره برای جانان عذاب میکشی. نورین تو دنبال چی هستی؟ میخوای من دوباره تو یه سوء تفاهم گیر کنم؟ سوء تفاهم نه رحیم، تو خوشبختی غرق شو. من اینو نمیگم، دنیا اینو بهت میگه. دنیا بهت فرصتی داده تا جانانو به دست بیاری، لطفاً از دستش نده.